بابا بود محترم 50% افزایش میشه قیمت ها شکلایی که ابرا می سازن بالای اطلسی از دیدن تو رنگ می بازن اگه مردای تو قصه بدونن که اینجایی برای مردای ترى موجودين ابو خالد آلمانی بیا نه زیاد میاد تومس چی می‌خوام چی دوازده با به جدی میگفتم به خدا به جدی میگفتم یکی این اصلا بالاخره برای چجوری بخورم؟ سگ برینه وسط آسمون تلاک چند نه
ولی اگه خود برنده خیرات سایه پس نیستی این نمو چون سلنگش برقیه نیستی بعد از اعتراف کنم داشت میچرخید ایشون با ماشین حساب زد به شما گفت بعد بابا هم صبح نپوشیدم حالا برای دم دست ایستگاه بعد سهروردی
خانم آقایون هولدر کسی نخواست اینجا؟ ایستگاه بعد میدان ولی عصر عجل الله تعالی فرجه شریف. میله طبیعیه شما کسی کنید شما قابلم نداره آره چیز نیم کیلو تو داریم دایره چند سلفی داریم دیگه الان شده کیفیت در بیاره میدونی چرا؟ دیگه حوصله تابوندن نخو ندارم نخ شده حتما باید بتابه خب حتما باید بتابه 20 ساله هست ما تبین لوله‌اش کن برد برد خانم سلام سلام دست سوم خانم خانم سوهان اصلی آقا شما دخترخانه با شما بود درسته؟ خب کارتاتون رو من بدید بکشم من باید برم اونجا گز آردیمو تست کنیم خانم گز آردی اصفهان دیگر گز
خدا حالا کسی شک نداره